سلام به همه دوستان و همراهان عزیز، امیدوارم هر جا که هستید سلامت باشید و حال دلتون خوب باشه. امروز تاریخ 31 اردیبهشت ماه 1403 هستش. یه روز خیلی خاص و میشه گفت عجیب برای کشورمون که در سفری که رئیس جمهور به آذربایجان شرقی داشتن برای افتتاح یه سد مرزی که روی رود ارس ایجاد شده بود، در مسیر برگشت خودشون و هیئت همراهشون به خاطر سانحه هوایی که برای هلیکوپتر پیش اومد کشته شدن و به همین مناسبت میدون ولیعصر تهران مراسمی تدارک دیده شده و جمعی از مردم اینجا گرد هم اومدن. ما هم اومدیم که برای شما یه ویدیویی تهیه کنیم تا از حال هوای این روزای شهر با خبر بشید. پیشنهاد میکنم تا پایان این ویدیو همراه ما باشید تا ببینید که این روزا چه حال و هوایی بر شهر حاکم شده. دوستان عزیز، ازتون خواهش میکنم اگر از دیدن این ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و کانال خودتون رو سابسکرایب کنید. یک مقدار هم هوا بارونی شده و یه نم خیلی ریزی بارون هم داره میزنه. همونجور که میبینید کلی ماشین شرکت واحد اون سمت خیابون وایسادن. از تقریبا میشه گفت چهارراه ولیعصر تا میدون فاطمی ماشین ها وایسادن تا بعد از اینکه مراسم تموم شد مردم رو ببرن. خیابون هم میشه گفت بسته است دیگه. اگر یه ذره دقت کنید هیچ ماشینی از اونجا رد نمیشه و خیابون کاملا بستن به خاطر این مراسم. خب این اتفاق خیلی کم برای کشور میفته دیگه، برای خیلی کم که اصلا برای خیلی از کشورها تا حالا پیش نیومده. حالا برای کشور ما با این سری میشه بار سوم که همچین اتفاقی میفته و الان هم که من دارم براتون این ویدیو رو تهیه میکنم خیابون ولیعصر از شمال به جنوب بعد از میدون فاطمی رو دارم میرم. کمی جلوتر این مراسم برگزار شده و با هم دیگه یواش یواش میریم و اگر بتونم یه ویدیوی کوتاهی هم از خود مراسم براتون میگیرم. البته من که داشتم میومدم بالا یک مقدار خب به خاطر بحث امنیتی نمیشد فیلم بگیریم و بازم اگر من بتونم براتون فیلم کوچیکی میگیرم. مثل که با این اتفاق کشور داخل یه حاشیه‌ای رفته دیگه و باید ببینیم که توی آینده نچندان دور انتخابات ریاست جمهوری برگزار میشه و چه کسی جای رئیس جمهور قبلی سلطان کشور یه جوری به دست میگیره. علل حساب که معاون اول رئیس جمهور با تاییدیه رهبری شدن رئیس جمهور فعلی کشور تا حالا 50 روز آینده که طبق قانون انتخابات ریاست جمهوری جدید برگزار میشه و بعد ببینیم که اونجا که انتخاب میشه.
دوستان از این استاد صحبت کردیم با هم و به نام شما دوستان عزیز، ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه من بودید. تا یک ویدیوی دیگه و یک شب یا روز دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.